و این با وعده پروردگار محفوظ است تا روز قیامت و این دین الله تعالی است. الله تعالی حمایه میکنه و کسی که دشمنی کند با نص قرآن اونها مغلوب هستند و کسی که خواهد که تجربه کند تجربه کند. روزها در اروپا ما میبینیم که مردم آزاد دینی خودشان را عبادت میکنند. زنها را میبینیم با حجاب و با نقاب میگردند. مردها را میبینیم که ریش‌های سنتی دارند و این آزاد است در اروپا. چگونه دین مبین اسلام تا امروز چنین ناب باقی مانده است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، اول اینکه این دین الله سبحانه و تعالی است. الله سبحانه و تعالی این دین را محافظت میکند. در قرآن کریم میگوید انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. ما این قرآن را نازل کردیم و ما این قرآن را محافظت میکنیم. یعنی از تغییریابی محافظت میکند و اینچنین از دشمنان اسلام هم محافظت میکند. یعنی آنهایی که میگویند که قرآن کهنه شده است و دین اسلام کهنه شده است و تغییر یافته است، به آنها چگونه جواب گفته میتونیم؟ درست جواب گفته میتونیم؟ قرآن هیچگاه کهنه نمیشد. الله سبحانه و تعالی این قرآن را با نظرداشتی آخری زمان نازل کرده است. تا آخری زمان قرآن هر روز آدمی که علم دارد، خواه علم دین خواه علم دنیا، وقتی که با قرآن نظر میکنه با نظر انصاف میبیند که این قرآن برای همین روز نازل شده است و الله تعالی این دین را محافظت میکند و این دین از ابتدا دشمن داشت. از روزی که پیامبر صلی الله علیه و سلم دعوت کردند، آغاز دعوت کردند، به دعوت شروع کردند، دشمن داشت و این دشمنی به این دین مقدس اسلام تا روز قیامت باقی میماند. الله تعالی میگوید یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو کره الکافرون. دشمنان اسلام میخواهند نور الله تعالی را با پوف خاموش کنند. الله تعالی قرآن را، دین را نور نامید و دشمنان اسلام را به مانند یک پوف برابر کرد. بنابراین حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه در تفسیر این آیات گفتند که مثال دین مقدس اسلام مثل آفتاب است و مثال دشمنان اسلام که برای محو اسلام کوشش میکنند به مانند شخصیت هایی هستند که با پوف میخواهند آفتاب را خاموش کنند. کی شود دریا ز پوز سگ نجیس، کی شود خورشید از پوف منطمیس. یعنی هیچگاه آفتاب را نمیشود با پوف خاموش کرده شود و دین مقدس اسلام از آفتاب هم بزرگ است و این با وعده پروردگار محفوظ است تا روز قیامت و این دین الله تعالی است. الله تعالی حمایه میکنه و کسی که دشمنی کند با نص قرآن اونها مغلوب هستند و کسی که خواهد که تجربه کند تجربه کند.